دوباره اومدیم با بررسی یه چنلی که رشد خیلی عجیب غریبی داشته و تو مدت زمان کم با تعداد ویدیوی کم تونسته به درآمد برسه. این کانال با 10 دونه ویدیو تونسته به درآمد برسه و تو این ویدیو میخوام بررسی کنم چرا، چطوری و اگه من بخوام شروع کنم چه ویژگی باید داشته باشم. سلام، من محمدم. کانال که باشه خیلی خوش اومدید. اینجا ایده های مختلف، موضوعات مختلف و کانال مختلف رو با هم بررسی می‌کنم که چطوری از یوتیوب میشه درآمد رسید، درآمدمون رو چطوری بگیریم و چه ایده هایی به درآمد میرسن و چه ایده به درآمد نمیرسن. قبل از اینکه بریم سراغ ادامه ویدیو، من پیشنهاد میکنم هفته گذشته 2 تا ویدیوی تاپ داشتیم که از این بعد سعی میکنم ویدیوهای خوب رو معرفی کنم. یک، این ویدیو هستش که موضوعات AI که به درآمد نمیرسن رو توش معرفی کردیم. حتما توصیه میکنم ببینید، چون واقعا 6 ماه، 1 سال آزمون و خطا و تایم انرژی الکی گذاشتنتون رو جلوشو میگیره که هدر ندیدش. و مورد دوم، هر جمعه سعی میکنم 5 تا ایده تاپ فارسی، انگلیسی، شورت، لانگ معرفی کنم که انگار شما فقط 4 تا جمعه بیاد به کانال یوتیوب ما سر بزنید، بالغ بر 20 تا حوزه مختلف و موضوع مختلف از کانال هایی که بچهای ایرانی به درآمد رسیدن رو بهتون نشون بدم. چون موضوع، خب شما داخل یوتیوب بگردید هزاران ایده میبینید، ولی واقعا ایده ای که یه نفر این دم دستتون واقعا وجود داشته باشه که به درآمد رسیده، میبینید رضا، سعید، تقی، فاطمه به درآمد رسیده، خیلی فرق داره تا اینکه مایکل تو نیویورک تونسته از این ایده $10,000 در بیاره. پس حتما این 2 تا ویدیو رو پیشنهاد میکنم کامل ببینید. اما بریم سراغ ویدیو امروز. این کانالی که میخوام بهتون نشون بدم با 10 تا ویدیو تونسته 3000 تا سابسکرایب بگیره و حوزه لانگ کار میکنه. قبل اینکه برم سراغ معرفی چنل و اصلا ویدیوهاشو ببینید، من 3 تا فاکتور میخوام بگم که اگه این 3 تا فاکتور داشته باشید قطعا رشدتون خیلی بیشتر میشه و با خیال راحت به درآمد میرسید. الان بعد از 5 سال که من دارم مشاوره کوچینگ میدم، به اکثر بچه‌هایی که میخوان شروع کنم یه چیزو تو تمام مشاورهام تاکید میکنم و صادقانه از ته دل دوست دارم به شما هم بگم. اون این هستش که اگه شما هر موضوع رو میخوای استارت بزنی و میگی که من مثلا میخوام خیاطی بدون چهره رو استارت بزنم، همین اگه من بکنمش خیاطی با چهره، کانال شما 2 برابر سریعتر رشد میکنه، 2 برابر زودتر به درآمد میرسه و 2 برابر درآمد بیشتری هم داره. یه بار دیگه تاکید کنم، موضوع آ رو علی میخواد انتخاب کنه و انجام بده. اگه علی موضوع آ رو فیسلس یا بدون چهره انجام بده، 2 برابر طولانی تره، درآمدش کمتره و احتمال داره سخت‌تر به درآمد برسه. چرا؟ فلسفه این برمیگرده به اقیانوس آبی و اقیانوس قرمز. اقیانوس قرمز جایی هستش که همه آدم‌ها توش دارن با هم دیگه رقابت میکنن و اقیانوس آبی جایی هستش که کاملا آبی صاف و هیچ کس اونجا نیست. این اصطلاح تو این مارکتینگ برای بررسی رقابت حوزه‌های مختلف میگن. اقیانوس قرمز ویژگی که داره، رقابت به شدت توش بالاست، چون همه آدم‌ها ایده های مختلفی دارن که شبیه هم دارن کار میکنن، یعنی توی یه حوزه داریم کار میکنیم. پس اگه تو مثلا میگم با خودت میگی بیا من با AI بیام داستان تعریف کنم، خوبه، ولی آیا سوال من اینجاست، من محمد پسنده نمیتونم داستان تعریف کنم؟ شاید صدام از تو بهتر باشه، فن بیانم از تو بهتر باشه، یه میکروفونم بگیرم جلو دهنم، تصویرم با AI بسازیم، میبینیم قابل کپی کردن خیلی زیاده و آدما میتونن این کار رو انجام بدن. وقتی ما میریم سراغ حوزه های فیسلس، توی یک موضوع فیسلس 1000 نفر وجود دارن، همون وقتی با چهرهش میکنیم میشه 100 نفر. یهو رقابت ما 90% کاهش پیدا کرد. برای همینه که از اقیانوس قرمز میاد تو اقیانوس آبی و این نکته اولی هستش که این چنل همین فاکتور رو داره. مورد دومی که این چنل خیلی سریع به درآمد میرسن، نه فقط این چنل، من دوست دارم تابع fx رو بهت یاد بدم که تو x رو بردار آ بذار توش، آ رو بردار دو بذار توش، دو رو بردار گلابی بذار توش، جواب میده بهت. خب و تأکیدی که توی آموزش دارم اینه که من نمیخوام ماهی بدم دستت، دوست دارم ماهیگیری رو یاد بگیری، چون این خیلی حس بهتری داره. حالا نکته‌ای که وجود داره توی این آموزش این هستش که شما وقتی میخوای از یوتیوب به درآمد برسی، مهمترین فاکتور یوتیوب واچ تایمه و هرچه تو واچ تایم بیشتری داشته باشی، درآمدت ناخودآگاه بیشتر میشه. ساجستشن ویدیو هم با واچ تایم ارتباط مستقیم داره، اینکه ویدیو رو یوتیوب بره به چند نفر نشون بده. مثلا وقتی شما بخواید از یوتیوب به درآمد برسید، یوتیوب میاد به 10 نفر فرض کن ویدیو شما رو نشون میده، اولین ویدیوتون رو. اون 10 نفر میان تو، یکی همون لحظه اول اسکیپ کرده رفته بیرون، یه نفر مونده 5 دقیقه‌شو نگاه کرده، 2 نفرم 1 دقیقه نگاه کردن. خب پس یه 5 دقیقه، 2 تا 1 دقیقه، 4 تا مثلا 30 ثانیه، مجموعش شد 10 دقیقه، تقسیم بر 10
اوریج ویدیوی شما شد 1 دقیقه. خب یه نفر دیگه یه ویدیویی ساخته، به جای اینکه 5 دقیقه واچ تایم بگیره یه ویدیو 1 ساعته ساخته، 2 نفر اومدن تو، یه نفر تا آخر دیده. اوریج ویدیوی اون 60 دقیقه هستش. حالا اینجا این دوتا رو یوتیوب میاد مقایسه میکنه، با اینکه ویدیوی تو 10 نفر اومدن تو ولی 5 دقیقه مخاطب رو نگه داشته، توی ویدیوی این 2 نفر اومدن تو ولی 30 دقیقه 1 ساعت نگه داشته. این ارزشش بیشتره توی مقایسه به ویدیوهای یوتیوب. پس شروع میکنه به ساجست کردن بیشتر توسط یوتیوب. حالا این نکته رو اگه بخوام خیلی ساده بخوام بهتون بگم این هستش که هرچی ویدیوی شما طولانی تر، احتمال واچ تایم شما بیشتر و زودتر به درآمد میرسید. این کانالی که بخوام بهتون نشون بدم تقریبا میانگین ویدیو 20 دقیقه 30 دقیقه تا 50 دقیقه گاهن ویدیو داره. وقتی 50 دقیقه ویدیو میسازه، خب نه نگران اینه که 4000 ساعتمو پر کنم، نه نگران این هستش که مخاطبا سابسکرایب نکردن چون یه سری تا آخر نگاه میکنن، نه نگران این که وای چیکار کنم کانال تبلیغ کنم چون خودش داره تبلیغ میکنه. و تمام این فاکتورها با طول بلند ویدیو جبران میشه. پس نکته دومی که دوست دارم یاد بگیرید این هستش که 100% سعی کنید ویدیوتون بلند باشه، علاوه بر اینکه اگه بتونید با چهره بسازید خیلی بهتر. و مورد سوم، برای اینکه مورد سوم بگم بریم سراغ چنل و کانال با هم دیگه ببینیم. خب کانال داریم با هم دیگه می‌بینیم، اسم کانال آنسوی مرزه. 10 تا ویدیو گذاشته و می‌بینید ویدیوی تاپ 60 که 40 که 28 که. و اون بریم سراغ قدیمی ترین ویدیوهای این چنل که حدوداً شاید بگم 1 ماه هم از انتشارش نگذشته، اما فاکتوری که وجود داره طول ویدیوها بلنده. از طرف دیگه فیس وجود داره. ما همین الان من میخوام یه گریزی بذارم به دو تا نکته اول. طول ویدیو وقتی بلنده این کانال ساجستشن میگیره و از طرف دیگه وقتی فیس داره یعنی من نمیتونم راحت کپیش کنم، حتی شاید داستان استفاده کنم ولی به اندازه اون من هیچ وقت ویو نمیگیرم. و اینو مثلا نمونه کانال قصه های شکسته خانم هاشمیان، نمونه بچهای دیگه‌ای که دارن توی حوزه جنایی، پرونده، داستان، دارک یه همچین محتوای کار میکنن، رشد خیلی سریعتری دارن. علتش هم دقیقا همین دوتاست، یک فیس، طول ویدیوی بلند که توی این ویدیو دارن رعایت میکنن و از این طریق رشد خیلی عجیب غریب و بیشتری دارن. اما من میخوام ما برسیم به مورد سوم، که مورد سومی که میخوام بهتون بگم این هستش علت اینکه این موضوعات عجیب و غریب رشد میکنن و به درآمد میرسن، در کنار فیس داشتن که یه برندی داره درست میکنه، طول ویدیوهای بلند، این هستش که مخاطب یک ارتباطی برای برگشتن به ویدیوی شما پیدا میکنه. ببینید وقتی توی بقیه این موضوعات داریم هر محتوایی که میسازیم، مثلا توی کانال یوتیوبر شو شما اومدید میخوای یوتیوب آموزش بدید، از یوتیوب به درآمد برسی، امروز که ویدیوی من دیدی میگی نه این یارو مثلا یه ذره بلده پس بیا کانالشو سابسکرایب کنم. و فردا که دوباره من یه ویدیو جدید شاید بسازم، اگه موضوعش مورد علاقت باشه کلیک می‌کنی میای تو. ولی مثلا یه کانال دیگر در نظر بگیر، مثلا همین کانال جنایی، خب که به صورت جنایی نه داستانی داره کار میکنه که داره هر روز ویدیو میسازه، اگه اون آدم نیاد چهرهشو بسازه، اگه اون آدم ویدیوهاش بلند نباشه، من تا آخر شاید نگاه نکنم، به چند دقیقه اول ببینم برم واسه ویدیوش هم شاید خوب باشه سابسکرایبش هم بکنم. وقتی سابسکرایبش میکنی یه سیگنال داری به یوتیوب میدی، چی؟ من از این موضوعات خوشم میاد. یوتیوب چی کار میکنه؟ میگه اه تو خوشت اومد از این، پس بیا من 10 تا بهتر از این دارم. آدم قدیمی تر از اون حوزه یا آدم جدید توی اون حوزه، آدم گنده تر با سابسکرایب بیشتر با ویو بیشتر، اینا رو هم ببین. حالا اتفاقی که میفته چیه؟ وقتی میگم علت سر زدن دوباره داره به مخاطب میده، چهره من و شما دارید میشناسید، پس من اگه توی اینستا، توی تلگرام، توی یوتیوب ویدیو بذارم دوباره میشناسید کلیک کنید. ولی وقتی من دارم همین موضوع رو فیسلس میبرم جلو، 10 تا یهو چنل به فیسلسی آموزش یوتیوب داره پیشنهاد میده، تو فردا راحت منو پیدا نمی‌کنی حتی اگه سابسکرایب کرده باشی. و یکی از علتهای اصلی که کانال فیسلس نمودارش میاد بالا اینجوری میره پایین، بعد دست و پا میزنی تا چنل دیده بشه، همینه. چون 100 نفر شبیه تو هم هستن که در نظر بگیر آقا شما میخوای یه جنس رو بری بفروشید، مارکت شما این مثلا قاب موبایل من 1000 تا متقاضی داره، خب بعد من اومدم یکی رو پیدا کردم که گفته از این خوشم میاد، خب میخواد بخره، 1000 نفرم هستن ولی 100 نفر شبیه ما هستن که هی دارن قاب موبایل تولید میکنن بین نشون میدن. امروز یه نفر منو پیدا کرد، فردا دوباره راحت میتونه بین اون 100 نفر منو پیدا کنه؟ نه.
مزیت رقابتی که این آدم داره. مزیت رقابتیش تمام این فاکتورهایی میشه که داره استفاده میکنه، ضمن اینکه مهمترینش شاید بگم چهره داشتن هستش. حالا این سه تا فاکتور به نظر من فاکتورهایی هستش که باعث میکنه شما خیلی سریعتر رشد کنه، ویو بگیره و به درآمد برسه. بقیه چیزا یعنی تجهیزات شما رو من میندازم دور، تگ شما رو بازش هم نمیکنم. اینا دیگه خیلی فاکتور موثری نیست، چون زیرساخت چنل اوکیه. وقتی زیرساخت چنل اوکی نباشه، من باید برم تازه تامنیل گرافیست بگیرم، من باید سئو کار بگیرم، من باید ادمین بگیرم. وقتی کانال درست نیست، اگه کانال درست باشه واقعا با 10 تا 20 تا ویدیو توی موضوع خوب میتونه به درآمد برسه. و بریم سراغ اصلی ترین سوالی که قطعا شما داشتید. اینجا این سوالی که براتون پیش میاد که آقا من میتونم موضوع جنایی خوبه، من میدونم داستان مثلا دارک خوبه، من میدونم همه اینا خوبه، از کجا گیر بیارم؟ درسته؟ این سوال قطعا دارید که نمیدونید از کجا اینا رو گیر بیارید که بتونید بیشتر به درآمد برسید، داستان یونیک‌تری داشته باشید و رشد بهتری داشته باشید. باید بهتون این خبر خوش رو بدم که شما میتونید تمام منابع داستان‌های جنایی رو توی یک وبسایتی به اسمی که حالا ادامه ویدیو میگم برید دانلود کنید. کل داستان هست، کل سناریویی که میخواید هست، اسم، تاریخ، جزئیاتش همه چی هست و خیلی خوب میشد اگه چیزی که دارم میگم واقعی بود. نه معلومه که نیست. چرا فکر میکنین همه چی باید باشه؟ اگه همه اونا بود که دیگه اصلا اون کانتنت کریتور زحمتی نمیکشید. مثل این مونی که شما بیاد آموزش یوتیوب بدی، آقای مثلا کل آموزش های یوتیوب تو کجا میبینی که من برام همون رو ببینم بیام جلوی دوربین بگم؟ توتی مگه؟ چی داری میگی داستان از کجا میاد؟ بابا کل زحمت اون آدم اینه که من برم 5 تا ویدیو تو یوتیوب راجع به قتل فلانی ببینم، بعد 5 تا ویدیو که دیدم برم 5 تا مقاله بخونم، بعد بیام اینا رو با هم سرجم کنم، یه داستان خوب در بیارم، بیام جلوی دوربین تعریف کنم. وگرنه اگه لازم باشه آقا یه وبسایتی داریم به اسم جنایی.com، میرم تو اون تمام پرونده جنایی هست، هر اتفاقی هم توی پلیس شاپور میفته اونجا آپلود میشه، من میرم اونجا میبینم تعریف. این چیه دیگه دارید دیگه؟ آقا شما برای اینکه بخواید واقعا داستان رو گیر بیارید 3 تا منبع دارید. یک، اگه واقعا دسترسی میدانی دارید، یعنی مثلا به پلیسی، به خبرنگاری، که این سخته واقعا. خب دو، پرونده های جنایی واقعی توی کانال یوتیوب. اگه تکراری باشه مهم نیست، مهم اینه که پرونده جنایی واقعی باشه. سه، مقالات، اخبار داخل گوگل توی این حوزه. شروع کنید توی این 3 تا گشتن، اون حوزه‌ای که دوست دارید میاد جلوی دوربین میگید، تموم شده رفت. اگه چنلی دارید که میخواید از یوتیوب به درآمد برسید و درآمدش رو نقد کنید، هم از طریق فرم زیر میتونید برای آموزش شروع کنید و مشاوره بگیرید، هم از طریق آیدی یوتیوبر چاندلان ریکوست میتونید درآمدتون رو نقد کنید.